Lesson 9. Letter Ch and some simple example in sentences. درس نهم. حرف چ با چند مثال. کاربرد آن در جمله های ساده. چ مثل چا. چ مثل چا. چ مثل چمن. چمن. چ مثل چمن. چتری. چتری. چ مثل چتری. چتری. چپلی. چپلی. چ مثل چپلی. چپلی. چوب. چوب. چ مثل چوب. چ مثل چاینک. چاینک. چادر. چادر. چ مثل چادر. چادر. چوپان. چوپان. چ چوپان. چوپان. چا آب پاک دارد. چا آب پاک دارد. چ سارا چپلی چرمی می پوشد. سارا چپلی چرمی می پوشد. چ سارا و امین در چمن بازی می کنند. سارا و امین در چمن بازی می کنند. چ چاینک چای دارد. چاینک چای دارد. چ در چاینک آب جوش است. در چاینک آب جوش است. چ مثل چشم. چشم. کودک چشم‌های زیبا دارد. کودک چشم‌های زیبا دارد. چ خالده
با آب مرچ‌ها را شست. خالده با آب مرچ‌ها را شست. چی پدرم برای چا سرپوش ساخت. پدرم برای چا سرپوش ساخت. Match these new words with pictures. چوب چوپان چاق